دوستان عزیزم سلام، من دکتر الهام رضایی هستم و خیلی خوشحالم که امروز با یک ویدیو دیگه در خدمت شما هستم. امروز میخوام در مورد یکی از خطرناکترین عوارض یک ویروس قدیمی صحبت کنم که یک بیماری نوروآفتالمولوژیکه و اگر متاسفانه دیر تشخیص داده بشه میتونه ساختارهای مهم حیاتی چشم رو درگیر کنه و حتی منجر به کاهش دائمی دید بشه. همه شما ویروس واریسلا زوستر یا همون ویروس آبله مرغون رو میشناسید. و زونای چشمی نتیجه فعال شدن مجدد ویروس آبله مرغونه. ویروس واریسلا زوستر بعد از عفونت اولیه به صورت نهفته در گانگلیون‌های حسی باقی میمونه و با افزایش سن، تضعیف سیستم ایمنی، حالا چه به دلیل بیماری‌های مزمن مثل دیابت، چه مصرف داروهای ایمونوساپرسیو یا استرس مزمن یا حتی جراحی‌های بزرگ میتونه دوباره فعال بشه. وقتی تریژمینال نرو یا شاخه افتالمیک عصب سه‌قلو یا همون V1 درگیر میشه، ما با زونای چشمی مواجه میشیم. اهمیت این شاخه از این جهت بالاست که عصبدهی پلک فوقانی، قرنیه، ملتحمه، پیشانی و بخش‌هایی از ساختار چشم رو بر عهده داره. بنابراین درگیری اون میتونه منجر به طیف وسیعی از تظاهرات چشمی بشه که شامل درد نوروپاتیک یک طرفه، سوزش یا تیر کشیدن در پیشانی یا اطراف چشم و گاهی علائم عمومی مثل بیحالی و تب خفیف شروع بشه. این مرحله از نظر تشخیصی بسیار مهمه چون در این زمان میشه با شروع زودهنگام درمان از عوارض چشمی و درگیری‌های شدید چشمی پیشگیری کرد و با پیشرفت بیماری دیگه علائم آفتالمولوژیک شروع میشه و بیمار دچار اشک ریزش، کنژکتیویت، فوتوتوبی یا ترس از نور، درد چشمی، کاهش شفافیت دید، تورم، قرمزی اطراف پلک و درگیری قرنیه میشه. و گاهی اینقدر حتی تورم اطراف پلک زیاد میشه که چشم بیمار کاملا بسته میشه و بعد از چند روز ضایعات ویزیکولار به صورت یک طرفه اطراف پیشونی و چشم رو درگیر میکنه. یکی از نکات کلاسیک و بسیار مهم بالینی درگیری نوک بینی یا علامت هاچینسون هست که نشون دهنده درگیری شاخه نازوسیلیاریه و به طور قابل توجهی در این مرحله احتمال درگیری ساختارهای اطراف چشم بالا میره و گاهی در موارد شدید باعث التهاب‌های شدید قرنیه، التهاب‌های داخل چشم و افزایش فشار چشم میشه که حتی میتونه باعث آسیب دائمی به عصب بینایی و حتی نابینایی بشه. نکته مهم اینه که گاهی درد و علائم چشمی قبل از بروز ضایعات چشمی شروع میشه و در زونای چشمی زمان برای درمان حکم طلا رو داره واقعاً. چون در 72 ساعت اول درمان ضد ویروسی شروع میشه که همون باعث میشه شدت بیماری کمتر بشه و احتمال آسیب دائمی به چشم رو برای ما کمتر میکنه. در مواردی که دیگه تشخیص برای ما زونای چشمی باشه، ما استحمام روزانه رو حتما به مریض هامون پیشنهاد میکنیم. داروهای انسید یا ضد التهاب غیر استروئیدی رو تجویز میکنیم. داروهای ضد ویروس یا آنتی وایرال و قطره‌های چشمی مخصوص همگی کمک کننده است. حتما باید اینتراکولار پلژر یا IOP یا همون فشار داخل چشمی اندازه‌گیری بشه چون فشار بالا میتونه باعث آتروفی و آسیب به عصب بینایی بشه. درمان حدوداً 14 روز طول میکشه و من واقعا از همه کسانی که درگیر این بیماری میشن خواهش میکنم که خود درمانی یا استفاده از داروهای کورتون رو خودسرانه مصرف نکنن برای این بیماری و درمان رو عقب نندازن چون واقعا یه ریسک بزرگه و میتونه عوارض جبران ناپذیری رو داشته باشه. متاسفانه من بیمارانی رو داشتم که چون دانای زونای چشمی اطراف چشم نبوده فکر کردن زونا نیست و درمان‌های خودسرانه رو شروع کردن و گفتن چند روز صبر میکنیم و بهتر میشه و واقعا عوارضی براشون داشته که تا آخر عمر درگیرش هستن. پس خواهش میکنم ازتون اگر درد یک طرفه چشم یا صورت دارید همراه با قرمزی، تاریک دید، حساسیت به نور و التهاب چشم حتما به چشم پزشک مراجعه کنید چون زونای چشمی شوخی بردار نیست و واقعا بینایی نعمتیه که باید تا جایی که میتونیم ازش محافظت کنیم. امیدوارم که همیشه سلامت باشید و این ویدیو براتون مفید بوده باشه. لطفاً اگر سوالی دارید در کامنت ها برام بنویسید و لطفاً ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید و در کنار هم نکات پزشکی رو یاد بگیرید. مراقب خودتون و چشمای زیباتون باشید و تا ویدیو بعد خدا نگهدار.